سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خوش اومدین به ورکشاپ اول و پارت دوم این ورکشاپ که جلسه پیش اومدیم صحنه رو وارد کردیم و در واقع یه نورپردازی کوچولویی انجام دادیم. بریم سراغ نورپردازی. ما این نوری بچه اینجا گذاشتیم پس و یه عددهایی بهش دادیم، مثلا 5 دادیم، اینجا هم دادیم 600 که نوری داخل صحنه هم باشه. حالا میایم یه نور صفحه‌ای پشت کارو میزنیم. آقا بچه الان نور صحنه اوکیه ها. خب فقط میایم یه نور صفحه‌ای پشت پنجره هم میذاریم. من یه ذره سرعت دوربینم کمش کنم که اینقدر تون نره. یه نور صفحه‌ای میذارم اینجا. بچه این گزینه رو ببینید اینجا، این برندورلث چیه؟ یه ذره سخته تلفظش. منم که ماشاءالله تلفظم واقعا 20 بچه ها. ابعادش هم بچه ها اینو کم میکنیم، مثلا میذاریم 20 در 20. میخوام سایه های تیزی تقریبا به ما بده و 20 هم خیلی کمه. بذارید 30 کنم، 30 نه 40. اینم میذارم 40. عالیه و میذارم اینجا. ببینید بچه ها نکنیم، میایم لب این پنجره اینجا، اینو میاریم تا اینجا که ذره بهتر بشه. بیان شدت نورش خیلی زیاده، میبینید خیلی زیاده. جلسه پیش هم بچه یاد گرفتیم ما اگر هرچی اینو بیشترش بکنیم، نکنید هرچی این بزرگتر باشه ابعادش، نکنید سایه های ما محوتره، هرچی کوچکتر باشه نکنید سایه های ما تیزتره که ما نمیخوایم تیز داشته باشیم، میخوایم محو داشته باشیم. و شدتشو کم میکنم، مثلا میذارم 2. میبینید سایه ها رو اگر خاموش بکنم نکنید سایه ها همه میره. میذارم 1. بچه اینو حتما بذار رو موویبل ها. اینو میذارم 1. ببینید عالی، خیلی خوبه. اینم یه دونه میذارم بغل دستش همینجا. خوبه. اینم مثلا میذارم 6 دهم که نور کوچیکی ما اینجا بده. ببینید به همین راحتی نور ما داد. یعنی در واقع نور پردازی من انجام شد. آقا بچه‌ها ما نه نور رو خیلی بالا میبریم که آقا اینجا الان سایه ها اومده اینور، این سایه الان واسه اینه، نه نور رو میاریم پایین آقا الان سایه رفت بالا. نور رو دقیقاً میایم همین وسط همراستای همین قرار میدیم که سایه ها اینقدر دوتایی نشه. خب ببینید من عاشق اینجور سایه ها، میبینید خیلی عالیه. البته این صفحه ما فکر کنم یکم پایینه، ببینید چون این پایه ها رو هوان. من این پایه رو میارم اینجا، بکنم خیلی رفت داخلش، یه کوچولو میارم پایین. حالا اگه درست شد عالی. ببینید سایه ها رو عالیه. این سایه ها حالت دوتایی کوچیک مثلا ریز شده، میبینید قطار انگار داره این زیر میره. میبینید همچین سایه های من میخوام. عالیه الان این سایه ها. مثلا اگه دوست دارید متریال ببینید از حالت لیت مثلا میذارید رو حالت دیتیل لایت، یا مثلا میذارید روی اونلی. میبینید اونلی بهتره. میبینید خیلی خوشگل اینجا برای ما اومد. حالا همزمان با این که الان نور رو داریم تنظیم میکنیم، نور اینا رو، اینا کارش تمام نشده، اینا قراره در واقع دوباره درستش بکنیم. میایم نور مصنوعی هم اوکی میکنیم، یا حتی نور خورشید هم بچه داخل کار میتونید بیارید. ببینید نور خورشید داخل کار میتونه بیاد و ببینید یه ذره محوتر بشه. مثلا میتونیم لوکسش هم کم بکنیم، مثلا 1 یا مثلا بذاریم 3. یه نوری مثلا ببینید الان خیلی راحت برای ما اینجا میاد. ببینید با این سورس انگل هم میشه درستش کرد. راحت لیست بذارم. ببینید نور خورشید رو من سعی میکنم داخل کار خیلی کم بیارم، ولی خب این تو این پروژه باحال میشه و
دایرکشنال لایت هم میندازم داخل این لایت، همینجوری پرت کنید داخلش. اوکی نکنید همین لایت ها هم بچه‌ها. نور مصنوعی رو میخواید مثلا نورش رو بذارید داخل یه پوشه دیگه، یعنی یه پوشه جدید درست بکنید بذارید داخل اون. ببینید میایم اینجا، من دارم تغییرش میدم. ببین همین اینو بزنید درست میشه. نمیخواد حالا خودتون اذیت بکنید. مثلا میزنیم لایت مثلا 0.1، فاصله نذاری بچه ها، 0.1. نوره مصنوعی همه رو پرت میکنیم اینجا که خیلی راحت برای ما اینا کنید. خاموش و روشن، خاموش روشن. خب حالا اینجا میتونیم چیکار بکنیم؟ یه دونه نور مصنوعی بزنیم، اسپات لایت میذاریم بچه ها. اسپات لایت رو میاریم اینجا، ببینید خیلی راحت میاد اینجا. این بالا سعی کنید بچه ها بذارید دقیقا جایی که چراغ هست. کلا سعی کنید عین واقعیت عمل بکنید تو کارتون. خب بریم سراغ تنظیمات. این نکنید الان برای ما الان این کامل داخل صحنه اومده. خب شدتشو کم میکنیم، میذاریم 1 یا میذاریم 2. خب 2 میذاریم چون قرار چند تا نور بذاریم، 2 میذاریم. الان من میارم پایین یه ذره صحنه بزرگتر بشه. میتونیم اینجا بیام ردیوسش رو تنظیم بکنیم. ببینید که ما ردیوس رو تا ته میخوایم. خب پس این میذاریم که همون تا ته باشه. این ردیوس مهمه بچه ها که انگل ما رو میگه، که خط مرزی بین این دوتا رو یکم محوش میکنه. ببینید که برای حد اوکیه. و سورس ردیوس بچه ها که فوق العاده مهمه، نکنید محو کردن ایناست. ببینید من عاشق اینم، خیلی خوشم میاد از این حرکت. اما اینجوری نذارید، نه داخل پروژه همچین حرکتی بزنید. همین. یا یه کوچولو فقط مثلا لبش چی میگه، لبه هاش نرم باشه. میبینید من میگم لبش نرم باشه، چی داری میگی؟ میبینید خیلی خوشگل. حالا میتونیم کم بکنیم، مثلا بذاریم 1.5. عالی. حالا از همین آلت رو میگیریم، یه کپی میکنیم، شیفت هم نگهداری میکنیم، با هم دیگه میره اینجا. عالیه بچه. من اینو تمپرچرشو مثلا میذارم چند؟ میذارم 4500. 4500 یه تمپرچر باحالیه. ببینید خیلی خوشگله. یا میتونیم یه دونه اینجا بذاریم، یه دونه بذاریم کنارش، تمپرچر اینو بذاریم مثلا 7000 سردتر بشه. ببینید ترکیب بین این دوتا رو خیلی خوبه ترکیبش. این مجسمه بچه خودش توی کویکس بریج داریم، ما استفاده میکنیم ازش. حالا از این میایم اینجا استفاده میکنیم واسه این. نکنه بچه اینا رو سعی کنیم بذارید رو موویبل. الان که من این رو موویبل نذاشتم، اینو میذاریم روی جنرال، بخش آل بذاریم اینو. این تنظیمات تو لایت بود گفتم ما. اینو کلیک میکنیم، اینم کلیک میکنیم، این دوتا رو کلیک میکنیم. بچه نکنه ایناش بذارید رو موویبل. اگه نذارید حالت ضبط در نکنه، اینجوری رو میبینید اینجا اخطار میاد، ضبط در میاد. بذارید رو اینجا قشنگ دیگه همه چی عالی باشه. و یکی دیگه من این برمیداریم میذاریم اینجا. ببینید خیلی خوبه، عالیه. چه نور خوبی داریم بچه ها داخل صحنه. حالا اینو هم میگیرم، اینم میگیرم، اینم میگیرم، اینم میگیرم، آلت رو میگیرم، کپی میکنم بیارم اینجا. ببینید امیدوارم بیاد. آلت رو میگیرم، مثل که فقط یه ذره کپی میشه. این ادامهش همینجوری آلت رو دیگه نمیگیرم، همینم میذارم اینجا. خیلی خوبه، خیلی عالیه. ببینید چه
جذابی داریم. باز الان نور رو اگه لازم بود ما کم و زیاد میکنیم و اصلا نگرانش نباشید. ببین الان اینجا روی این نیست دیگه، بعد میذاریم روی. حالا از همین کپی میکنیم میذاریم اینجا. حالا حتما نباید بچه‌ها نورتون سفید باشه، آقا نورتون رو مثلا بذارید آبی. سلیقه‌ای اینا واقعا به خودتون بستگی داره، ولی من میذارم همین باشه. ببینید کنتراست رنگ رو نها کنید. حالا ما اصلا پست پروسس و این چیزا رو درست نکنیم، کنتراست کار رو اصلا کار نداریم. نها کنید بزنیم قسمت لیت، ببینید چه نور خوبی داره. الان فقط بچه‌ها الان ما اومدیم تنظیم کردیم نور رو، متریال مونده، متریال کف الان سفیدی که اینقدر نور داخل صحنمون هست. یه متریال تیره بدیم یا یه متریال در واقع یکم حالت دارک تر باشه 100% بهتر مشخص میشه. روی این گزینه هم باحال میشه. عالیه. حالا واسه این هم میتونیم بیایم همون MSC رو بهش بدیم بچه‌ها. ببینید میتونیم MSC رو بدیم فقط روشن بشه. نگاهید اینهاش میتونیم بدیم اینجا روشن بشه. امیدوارم این باز بشه. ببینم کجا رفت. آها اینجاست اینهاش. مثلا میدیم 5/10 فقط روشن بشه بچه‌ها، تأثیرش رو داخل صحنمون نبینیم. خیلی رنگش هم مثلا یه رنگ نزدیک به سفید. اپلای اوکی نکنید. خیلی تأثیرش خیلی کم میبینیم داخل صحنه. میبینید همچین حرکتی. حالا منم متریال نمیخوام حالا بدم ولی فعلا میام کفو میبینید یه متریال کوچولو فقط در همیت، یه متریال یکم روشن‌تر اگه داشته باشیم. اینو بچه‌ها سیوال بزنید حتما اول که سیو بشه، یه موقع نپره بیرون. تا اینجا کار کردیم. من فقط خواهم یکم حالت تیره بگیره. نه این دیگه خیلی روشن شد. همینو میتونیم تیرش کنیم ما، ولی خب خودمون بیایم یه دونه درست بکنیم. یه فولدر من درست میکنم، نیو فولدر میذاریم متریال، همون مت میذاریم پتومت 01 بریم داخلش یه 3 رو میزنیم میچسبونیم به این رفلکشن. این چیزا مثلا مهم نیست. عالی. فقط رنگ میدیم بهش. ببینید در همیت عالیه. یکم میتونه تیره تر باشه که نورمونو بیشتر یعنی کمتر پخش کنه داخل صحنه. کنید عالی شد. الان نورمون بهتر داخل صحنه داره پیچ میخوره. اینو میتونیم برش این بچه‌ها. فعلا نور خورشید رو برداریم، یه نور همینجوری هم داریم ما. حالا دوباره اینو میگیریم اینو پاک شد. چرا اینو بردار کپی کن اینجا. اینم میگیریم آلت رو میگیریم باهاش میذاریم اینجا. اینو میذاریم اینجا. عالیه. اینو هم بچه میبریم بالا چون یکم اینجا سقفش مثل اینکه بلندتره. اینجا اصلا هالوژن نداریم ما. اینجا میذاریم یه نور همچین نوری باشه. اینجا یه نور گرمی داشته باشیم به نظرم 4500 یه نور گرمی اینجا باشه. اینجا هم به نظرم میتونه نور گرمی باشه
4500. این نور گرم نبود، چرا این گرمه اینا؟ آره اینا اوکیه. اینو سردش میکنیم، میذاریم 7000. 1 2 3. اینم 7000. عالی. اینو برمیدارم کپی میکنم اینجا. اینو برمیدارم کپی میکنم اینجا. بچه‌ها نور پردازی به همین راحتی ها، واقعا نمیدونم فلان کارو بکنه، اینو اضافه کنه، اصلا همینه. الان همچین نوری ما داریم. حالا دوباره برمیگردیم تو پست پروسس. پست پروسس اینجا داشتیم میگه، ببینید اینجا اکسپوژر رو مگه تنظیم نکردیم، میذاریم 11. ببینید الان نور اصلی شد. میذاشیم اینو 13 نکنید، نور خیلی زیاد میشد با همین متریالی که الان خودش هست. 10 هم بذاریم مثلا نکنید خیلی کم میشه. میبینید واسه همچین نور نمیخوام. 11 اوکی بود، 12 اوکی نبود، ولی 11 اوکی. 11 و مثلا 3 هم اوکیه، ولی خب خود 11 بهتره. میبینید عالی. الان این حالا مثلا دیگه بقیهش برمیگرده به چی؟ سلیقه شما. مثلا چی؟ یه مثال جالبی که براتون بزنم، شما میتونید بیاد کناره های این نور بذارید. یه سری رندرها هم خود این پروژه داشتش که اومده نور گذاشته همونجا، همین جایی که الان هست. نکنید همچین نوری برداشته اینجوری. اینو مثلا بچرخونیم اینوری 90 درجه، یه 90 درجه دیگه هم اینوری بچرخونیم به این صورت. حالا ابعاد اینو کم میکنیم مثلا اینقدر، ببینید حتی کمتر، و ارتفاعش رو بیشتر میکنیم. نورش رو مثلا میبریم رو 4000. یه نور گرمی ما بده و کلوینش. حالا این چیزش کم میکنیم، نورش رو میذاریم 1. میاریم اینجا، ببینید یعنی آینه است، خود متریال آینه که مثل که خود آماده خودشه که ما درستش میکنیم بچه. این آینه الان به درد ما نمیخوره. ببینید عالی. اینو میذاریم 0.2. ببینم چجوری شد. میذاریم 1/10. ارتفاعش هم میتونیم زیاد کنیم تا اون ته بره بالا. ببینید خیلی خوشگل میشه. یکی دیگه برمی‌داریم میذاریم اینجا، اون رو روتیت میکنیم 180 درجه. ببینید اینجا قشنگ میزنه. این اگه روشن بکنید 10 درجه براتون میچرخه. عالیه. حالا این در واقع رفلکشنش داخلی میفته که حالا میتونیم حالا خاموشش بکنیم که بچه از اینجا کلیک میکنیم روش. مثلا قسمت جنرال میاد دیگه راحت تر، چون برای ما اینجا قسمت بندی کردیه. قسمت آل میایم یکم طولانی میشه و میایم اینجا اسپیکر اسکیل. ببینید خاموشش میکنیم. اینجا چرا برای ما نیومد؟ فکر میکنم کپی نکردیم بچه ها. اینوری هم میتونیم بذاریم ما. ببینید نور بزنیم به دیوار. فکر کنم اینجوری خیلی قشنگ تر باشه که نور به دیوار بزنه. اینجوری باحال‌تره. آره اینجوری خیلی باحال‌تره. حالا میتونیم شدت نورش کم بکنیم. میتونیم بزنیم 0.5 مثلا 500. می‌بینید بچه‌ها اینا خیلی تاثیر میذاره. اینقدر به جزئیات توجه کنید. یه کوچولو عالیه. ببینید
چقدر خوب شد. ببین زیر قشنگ برای ما همه چی هست. خیلی خوبه بچه‌ها این حرکت. خب بریم بچه‌ها، الان نور رو تقریبا اوکی کردیم، تقریبا اوکی شده. احتمالاً شاید بعداً بتونیم در واقع بخوایم تغییرش بدیم. ما کنید همینجا خیلی راحت ما الان میتونیم رو تغییرش بدیم، مثلا بزنیم روی این یه نور دیگه ای به ما بده، یا مثلا میتونیم بزنیم روی، یعنی در واقع نور ما الان اوکیه. اشتیارهای تغییر بکنه دیگه، اون دیگه به خودتون بستگی داره دیگه، نکنین بقیش دیگه به خودتون بستگی. واقعا اون بک‌گراند اگه براتون خیلی مهمه و این نوری که الان دارید میتونید ازش استفاده بکنید. بس بچه‌ها همین نور رو داشته باشید فعلا، و اگه لازم بود تغییر میکنه و در همین حد انجام بدید. فعلا در همین حد انجام بدید. جلسه بعد میریم سراغ متریال هم انجام میدیم و در واقع حین انجام پروژه به نورم هی سرعی میکشیم ببینیم آقا مثلا یه جا زیاد نباشه، روی متریال چه تأثیری میذاره، کم و زیادش میکنیم که همه چی درست حسابی سر جاش باشه. پس تا جلسه بعد فعلا خدا نگهدار، و اینکه بچه‌ها لایک کنید، سابسکرایب بکنید و همین. بیایید بعد جلسه بعد اونجا بهتون رو میبینم. I'm